سرخط مهمترین خبرها. انفجار در شهر طالقان در ولایت تخار. آغاز یک جنگ وزارتی طالبان در کابل. یک مرد در ولایت غزنی به شکل مرموز کشته شد. انفجار در کابل. طالبان نخست رد و سپس شماره تلفات را دوتن اعلام کردن. و رئیس پارلمان اروپا: با مردم افغانستان متحد هستیم، نه به طالبان. به نام خداوند بخشنده و مهربان، با تقدیم سلام. تا آخر این ویدیوی مهم با ما باشید. انفجار در شهر طالقان، مرکز ولایت تخار. منابع محلی در ولایت تخار گفتند که روز دوشنبه 29 عقرب انفجار در نزدیکی ساختمان دادگاه استیناف طالبان رخ داده است. این منابع افزودند که انفجار نسبتاً نیرومند بوده است و طالبان راه‌های مبتنی بر محل حادثه را در جاده سیوم گدام شهر طالقان، مرکز ولایت تخار، مسدود کردند. هنوز نوع انفجار و میزان تلفات ناشی از آن مشخص نیست و طالبان در مورد آن اظهار نظر نکردن. مسئولیت این حادثه تروریستی را هنوز هیچ فرد و یا گروهی بر عهده نگرفته است. طالبان دسترسی خبرنگاران و رسانه ها را به محل رویدادهای انفجار و درگیری های مسلحانه محدود کردن و گذشته از آن به خبرنگاران و رسانه ها اجازه نمی دهند که در چنین موارد با کسی مصاحبه کنند. روز چهارشنبه 25 عقرب نیز یک موتر نظامی طالبان در شهر طالقان هدف انفجار ماین قرار گرفت. در خبری دیگر، یک موتر نو کرولا در منطقه پروانسه شهر کابل هدف انفجار قرار گرفت. خالد زدران، سخنگوی فرماندهی پلیس طالبان در کابل، گفته است که در این حادثه دو نفر جان خود را از دست دادند. او افزود که هیئت از طالبان برای بررسی به محل رفتند. او جزئیات بیشتر در مورد این انفجار ارائه نکرده است. یک منبع محلی به خبرگزاری اندپندنت فارسی گفت که این انفجار حوالی ساعت 7:45 دقیقه شامگاه دوشنبه رخ داده است. حملات به افراد و نهادهای طالبان در افغانستان طی ماه‌های اخیر افزایش یافته است. بخش زیاد از نیروهای نظامی طالبان آموزش‌های نظامی را سپری نکردند و در مقابله با حملات مسلحانه در شهرها ناتوان عمل می کنند. برخی از کارشناسان نظامی معتقدند که نیروهای نظامی طالبان در دو دهه اخیر بیشتر در جنگ چریکی، حملات انفجاری و انتحاری و ماینگذاری مهارت یافتند و حالا که قدرت را در افغانستان در اختیار دارند، با دشواری تامین امنیت و مقابله با حوادث انفجاری و انتحاری مواجه شدند. گروه های تروریستی در افغانستان از جمله داعش از روش های جنگی طالبان مقابل خودشان استفاده می کنند و ادعای طالبان را مبنی بر تأمین امنیت سراسری عملا با چالشی جدی مواجه کردند. طالبان با توسل به گزینه نظامی توانستند حکومت افغانستان را در 15 اگست سال 2021 سرنگون کنند. آنان در ماه های نخست حکومت خود در افغانستان مدعی بودند که امنیت را در سراسر کشور تامین کردند، اما پس از گذشت چند ماه دوباره حمله های انفجاری، انتحاری و هم مسلحانه در بخش های از افغانستان از سر گرفته شد. یک مرد در ولایت غزنی به شکل مرموز کشته شد. منابع محلی از ولایت غزنی گفتند که مرد در یک رویداد مرموز در این شهر جان باخته و یک زن دیگر زخمی شده است. منابع محلی گفتند که این رویداد چاشت روز دوشنبه 31 رب در سایه سخی صاحب روستای روزه از مربوطات حوزه اول امنیتی شهر غزنی رخ داده است. منابع افزودند که در این حادثه یک مرد و یک زن در داخل یک اراده موتر در آتش سوختند. به گفته منابع، مرد به گونه کامل سوخته و جان باخته و زن به حالت صحی و خیم به شفاخانه منتقل شده است. یک منبع در شفاخانه ولایتی غزنی ضمن تایید این رویداد گفته است که این دو تن با هم نامزد بودند.
جنگ بین طالبان بر سر وزارت خانه ها. منابع آگاه از توقف توزیع کمک های برنامه جهانی غذای سازمان ملل در بخش های از شهر کابل خبر می دهند. منابع معتبر روز دوشنبه 30 اقرب در صحبت با روزنامه 8 صبح گفتند که روند توزیع این کمک ها در مناطق حصه دوم خیرخانه و لب جر خیرخانه از مربوطات ناحیه 11 شهر کابل متوقف شده است. منابع دلیل توقف این کمک ها را ایجاد تنش میان وزارت های مهاجرین و اقتصاد طالبان عنوان می کنند. هرچند تا اکنون مشخص نیست که میان این دو نهاد طالبان تنش بر سر چی ایجاد شده است، اما منابع می گویند به دلیل اینکه در این مناطق شهر کابل بیشتر باشندگان پنجشیر زندگی می کنند، طالبان روند کمک رسانی را متوقف کردند. به گفته منابع پیش از این نیز خلاف نقاط دیگر شهر کابل، طالبان به نهادهای امدادرسان اجازه کمک رسانی به بخش‌ها را نمی‌دادند. طالبان و سازمان ملل تا اکنون در این مورد چیزی نگفتند. پیش از این نیز گزارش‌های از توزیع نامتوازن و غیر عادلانه کمک‌های امدادرسان به دلیل مداخله طالبان در بخش‌های مختلف کشور به نشر رسیده است. رئیس پارلمان اروپا: با مردم افغانستان متحد هستیم، نه با طالبان. رئیس پارلمان اروپا میگوید که نهاد متحد به حمایت از مردم افغانستان است، نه حمایت از مقام‌های حاکم در این کشور. وی روز دوشنبه 30 اقرب با نشر سخنان در تویترش گفته است: پارلمان اروپا با مردم افغانستان متحد است، نه با حاکمان آنان. با گفته او، پس از 15 ماه سقوط حکومت قبلی و تسلط طالبان، زنان به طور فزاینده از زندگی عمومی کنار گذاشته می شوند و از ورود آنان به فضاهای عمومی جلوگیری می شود. رئیس پارلمان اروپا می افزاید که با وجود وعده های اولیه برای حمایت از حقوق زنان، پیشرفتی که طی سالها به دست آمده بود در حال از بین رفتن است. وی در ادامه افزود: تا زمان که آنها، یعنی زنان، بتوانند جایگاه شایسته خود را در جامعه باز بیابند، ما به تقویت صدایشان ادامه خواهیم داد. این در حال است که زنان معترض در افغانستان بارها از نهادهای مدافع حقوق بشر، کشورها و سازمانهای بین‌المللی به دلیل موضع منعفل آنان در برابر فشارها و محدودیت‌های گروه طالبان بر زنان انتقاد کردند. پیش از این شمار از زنان معترض از کشورهای حامی و سازمانهای بین‌المللی دفاع از حقوق بشر خواسته بودند که گروه طالبان را برای رعایت حقوق بشر و به ویژه حقوق زنان تحت فشار قرار دهند. سپاس که تا این دم با ما بودید. برای ویدیوهای بیشتر چینل را سابسکرایب و ویدیو را لایک کنید.